کنون داستان کهن نو کنم، سخنهای شیرین و خسرو کنم. درود بیکران بر شما دوستان عزیز، در خدمت شما هستم با برنامه دیگر از مجموعه شعر قصه ها، خسرو و شیرین، منظومه کهن از نظامی گنجوی که در آن از لحن باربد سخن رفته است. منظومه خسرو و شیرین منظومه است بسیط و پرماجرا که از میان آن همه سه صحنه آن را برای این برنامه انتخاب نمودیم. نخست صحنه پشیمانی شیرین از آن همه قهر و ناز و غفلت و بی‌توجهی و عتاب در حق خسرو. در این بخش یکی از دلانگیزترین و ماندگارترین صحنه های نیایش و راز و نیاز شیرین با خداوند را در تاریخ شعر و ادب فارسی خواهیم شنید. صحنه دو، دیدار در شکارگاه و نرم شدن و بخشش یک دیگر از رویدادهای گذشته. صحنه سه، صحنه عروسی منطبق با کیش و آیین رسمی. چنین گفت آن سخنگوی کهنزاد، که بودش داستانهای کهن یاد، که چون بیشاه شد شیرین دلتنگ، به دل برمیزد از سنگین دلی سنگ. ز مژگان خون بی اندازه میریخت، به هر نوحه سرشکی تازه میریخت. چو از بی طاقتی شوریده دل شد، از آن گستاخ رویی ها خجل شد. غریبی چون بود غمخوار مانده، ز کار افتاده و در کار مانده. بساز ای یار با یاران دلسوز، که دی رفت و نخواهد ماند امروز. گره بکشای با ما بستگی چند، شتاب عمر بین آهستگی چند. خوشان باشد که امشب باده نوشیم، امان باشد که فردا باز کوشیم. بهاری داری از وی برخور امروز، که هر فصلی نخواهد بود نوروز. گهی گفتی تنم را جان توی تو، گهی گفت این منم من آن توی تو. تمنای من از عمر و جوانی، وصال توست وانگه زندگانی. گرفتم هرچه من کردم گناه است، نه آخر آب چشمم عذر خواه است. پشیمانم پشیمانم زهر بادی که خوردم، گرفتارم به هر قدری که کردم. خداوندا شبم را روز گردان، چو روزم بر جهان پیروز گردان. شبی دارم سیاه از صبح نومید، در این شب رو سپیدم کن چو خورشید. غمی دارم هلاک شیر مردان، بر این غم چون نشاطم چیر گردان. ندارم طاقت این کوره تنگ، خلاصید مرا چون لعل از این سنگ. توی یاری رس فریاد هر کس، به فریاد من فریاد خان رست. به آب دیده طفلان محروم، به سوز سینه پیران مظلوم. به بالین غریبان بر سر راه، به تسلیم اسیران در بن چاه. به داور داور فریاد خواهان، به یارب یارب صاحب گناهان. بدان حجت که دل را بنده دارد، بدان آیت که جان را زنده دارد.
به محتاجان در بر خلق بسته، به مجروحان خون بر خون نشسته، به دور افتادگان از خانمانها، به واپس ماندگان از کاروانها، به وردی که از نوآموزی براید، به آهی که از سر سوزی براید، به مقبولان خلوت برگزیده، به معصومان آلایش ندیده، به هر طاعت که نزدیکت ثواب است، به هر دعوت که پیشت مستجاب است، به آن آه پسین که از عرش پیش است، بدان نام مهین که از شرح بیش است، که رحمی بر دل پرخونم آور و از این غرقاب غم بیرونم آور. اگر هر موی من گردد زبانی، شود هر یک تو را تسبیح خانی. هنوز از بی زبانی خفته باشم، ز صد شکرت یکی ناگفته باشم. تو آن هستی که با تو کیستی نیست، تویی هست آن دگر جز نیستی نیست. من رنجور بی طاقت عیارم، مده رنجی که من طاقت ندارم. چو خواهش کرد بسیار از دل پاک، چو آب چشم خود غلطید بر خاک، فراخی دادشی زد در دل تنگ، کلیدش را برآورد آهن از سنگ. جوان شد گلبن دولت دگر بار، ز تلخی رست شیرین شکربار. نیایش در دل خسرو اثر کرد، دلش را چون فلک زیر و زبر کرد. قضا را از قضا یک روز شادان، به صحرا رفت خسرو بامدادان. شکاری چون شکر میزد زهر سو، برآمد گرد شیرین از دگر سو. که با یاران جماش آن دلفروز، به عزم سید بیرون آمد آن روز. پری دختی پری بگذار ماهی، به زیر مقنعه صاحب کلاهی. دو شکر چون عقیق آب داده، دو گیسو چون کمند تاب داده. خم گیسوش تاب از دل کشیده، به گیسو سبزه را بر گل کشیده. نمک دارد لبش در خنده پیوست، نمک دارد لبش در خنده پیوست. نمک شیرین نباشد وان او هست. سر زلفی ز ناز و دلبری پر، لب و دندانی از یاقوت و از در. رخش نسرین و بویش نیز نسرین، لبش شیرین و نامش نیز شیرین. دو تیرانداز چون سرو جوانه، ز بهر یک دگر کرده نشانه. دو یار از عشق خود مخمور مانده، به عشق اندرز یاران دور مانده. یکی را دست شاهی تاج داده، یکی صد تاج را تاراج داده. نظر بر یک دگر چندان نهادند، که آب از چشم یک دیگر گشادند. نز شیرین جدا می گشت پرویز، نز گلگون گذر می کرد شبدیز. گذشته ساعتی سر بر گرفتند، زمین از عشق در گوهر گرفتند.
سخن بسیار بود اندیشه کردند، به کم گفتن صبوری پیشه کردند. در ایشان خیره شد هر کس که میتاخت، که خسرو را ز شیرین باز نشناخت. ملک گفتا چو مهمان میپذیری، به جان آیم اگر جان میپذیری. سجود آورد شیرین در سپاسش، سناها گفت افزون از قیاسش. ملک را هر زمان در کار شیرین، چو جان شیرین شدی بازار شیرین. چو خرم شد به شیرین جان خسرو، جهان می کرد عهد خرمی نو. چون این فصلی بدین عاشق نوازی، خطا باشد خطا بی عشق بازی. خرامان خسرو و شیرین شب و روز، به هر نزهت گهی شاد و دل افروز. شبی از جمله شبهای بهاری، سعادت رخ نمود و بختیاری. برون شد مست و بر شبدیز بنشست، سوی قصر نگارین راند سرمست. خبر کردند شیرین را رقیبان، که اینک خسرو آمد بی نقیبان. به بام قصر بر شد چون یکی ماه، نهاده گوش بر در دیده بر راه. زهر نوک مژه کرده سنانی، بر او از خون نشانده دیده بانی. بر آمد گردی از ره توتیا رنگ، که روشن چشم از او شد چشمه در سنگ. چو شاه آمد نگهبانان دویدند، زرافشاندند و دیباها کشیدند. زبان بگشاد با عذری دلاویز، ز پرسش کرد بر شیرین شکرریز. چو شه معشوق را مولای خود دید، سر مه را به زیر پای خود دید. بسی سوگند خورد و عهدها بست، که بی کاوین نیارد سوی او دست. چو عهد شاه را بشنید شیرین، به خنده برگشاد از ماه پروین. چو آمد در کف خسرو دل دوست، برون آمد ز شادی چون گل از پوست. شه از بهر عروس آرایشی ساخت، که خور از شرم آن آرایش انداخت. چو آمد مهد شیرین در مداین، غنی شد دامن خاک از خزائن. ملک فرمود خواندن موبدان را، همان کاراگهان و بخردان را. که شیرین شد مرا هم جفت و هم یار، به هر مهرش که بنوازم سزاوار. گرفتانگاه خسرو دست شیرین، بر خود خواند موبد را که بنشین. سخن را نقش بر آیین او بست، به رسم موبدان کاوین او بست. از آن پس کار خسرو خرمی بود، ز دولت بر مرادش همدمی بود. جوانی و مراد و پادشاهی، از این به گر به هم باشد چه خواهی؟ جهان خوردن گزین کین خوشگوار است، غم کار جهان خوردن چه کار است؟ غم کار جهان خوردن چه کار است؟